درود به بیننده عزیز تلویزیونی سفینه. برنامه نوبتی دنیا پر از جوانی است در موضوع احترام نورسان و جوانان نسبت به کلانسالان. با شما هستم سید انور باباجان طول چند دقیقه. خب دوستان عزیز، مهمانان ما هستند دانشجویان و آموزگاران از دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام استاد صدرالدین عینی و همچنین یک زمره مدیران مؤسسه تحصیلات تا مکتبی از ناحیه فردوسی شهر دوشنبه. خب شما را خیر مقدم میگویم، تشکر که دعوت ما را پذیرفتید. موضوع برای شما آشناست، یعنی که احترام نورسان و جوانان نسبت به کلانسالان، به والدان، به حق و همسایه های یک نفر دیگر. خب بیاید شروع میکنیم از اونه که سرچشمه احترام، سرچشمه مثلا محبت و دوستداری نسبت به کلانسالان از کجا منشأ میگیرد؟ خواهش میکنم از کی شروع میکنیم؟ با فکر من از آن همون محیط اویله سرچشمه میگیرد و کودک و نورسان گفتن چه خیلی که کنستوسیون جمهوری تاجیکستان یعنی درج کرده است، شخص احترام شده که به سن 18 ندر آمده است و بسیار تقلید کننده و نقض میبیند. با قول گویم و باید خودی کلانسالان در آنجا نمونه باشند، باید با بزرگان ارج گذارند و این نمونه عبرت برای همون جوانان و نورسان میگردد. و باز برای یعنی احترام کلانسالان و خیلی که میدونیم کودک و نورس در سه محیط یعنی به اویم میرسد، یعنی در مؤسسه مثلا آموزگار و خود عائله و جامعه و همه اینها باید برای تعلیم و تربیت نسل نورس و جوانان باید سهم خود را گذارند. تعلیم و تربیت کودک و حتی حرمت و احترامی که کودک نسبت کلانسالان میکنند از والدین، از همون خانواده سرچشمه میگیرد که احترام فرزند را میدانند. خود احترام فرزند را که دانست، کودک از خردسالی احترام فرزند بعداً زینه به زینه بالا رفتن گرفته احترام کلانسالان را میداند که حرمت و عزت کلانسالان را به جا میآورد. در همین مورد این سرول از عائله وابستگی دارد. که ببینید که مثلا امروز مردم زیاد فرزندان خیش را به مؤسسه های تا مکتبی برای مثلا تعلیم گرفتن، برای تربیت گرفتن میبرند. خب در این مورد شما چی میگید؟ یعنی که روند تعلیم امروز چگونه باشد در مؤسسه های تا مکتبی از جانب مربیه ها؟ امروزه آن همون تعلیم و تربیت نسل نورس که والاتری اون انمی ساحه تا مکتبی می باشد. در اون خصوص که وقتی که والدین پیش از آن که کودک را به کودکستان وارد میکنند، اول تعلیم و تربیت خیش، چون که میگوید بزرگان از گوهره تا به گور تعلیم آموختن است. این ان همون فضای اولین درجه که محیطی ان همون خانواده در نظر پی میبرد. بعدا ان همون ساحه تا مکتبی که امروز ما فرا میگیریم و مربیای ما دستور به عمل میارن که امروز تعلیم و تربیت انمین نورسان رو، انمین طفلکان رو به اویا رسونن. از روی کدام متدها امروز شما توانسته استفاده تو مثلا کودکان رو در روحیه خود شناسی، خود آگاهی و تندرستی، خویشتن شناسی، احترام والدین، کلانسالان، حق و همسایه ها، آموزگار، نمیدونم همسینف، هم ردیف یک نفر دیگر، کدام با کدام متد، با کدام اصول احترام کردن کلانسالان و آن همون حرمت احترامی آنها رو به جا آوردن و در همین فضایی که در تاجیکستان همون آسایش یافته ایستاده است، فضای آن همین گلگونشکوفانی دوشنبه رو، آن همون حرمت احترامی کلانسالان رو، تربیه آن همون خویشتن شناسی، تربیه و تندرستی، تربیه آن همون کودکان را به وایه رساندن، زینه به زینه پیش بینی شده است. تشکر، مرحمت. امروز اندر فضیلت تربیت و حرمت کلانسالان که سخن رفت، اگر به تاریخ یک نظر کنیم، از همون دوره قدیم تا امروز اگر به آثار نیاگان نگاه کنیم، همش تربیت است. خود زندگی هم خود تربیت است. حرمت کلانسالان به جا آوردن دیگر رشته‌های کلانسالی فقط وای نیست که مثال از جا خیزی و جای تیم نیست، در سخنگویی، در رفتار، در گفتار، در تمام معامله زندگی این حرمت کردن است. با یک چیزگر از جمله بینید که حال اصل 21 جوانان و نورسان امروزه را به سالهای 70 و 60 و 70 برابر کردن از این هیچ امکانات نیست. حال جوانان و نورسانی که امروزه هستند از تمام وسایل پراقتدار تکنولوژی امروزه باخبرند. حتی از کلانسالان هم گذشتگی هستند. برای اون که کلانسالان حرمت کنند، یعنی که برجا بیارن پیش هستم خودی کلانسالان معیار عالی درجه تربیوی داشتن کار. یعنی چیزی که جوانان نورسان از راه بهره گیرند، چی در خانش باشد،
چی در کار باشد چی در کودکستان باشد. من باوری کلان دارم که امروز همه کارکنانی که در کودکستان کار میکنن درجه بلندی صفت تربیتی و علمی هم دارن، لیکن همینجا مناسبت بین پدر و مادر و کودکستان اگر بینید کم چخل در مبین وی یک شفافی پورا وجود ندارد. خب چگونه همین را شما به دلیل گفته میتوانید؟ اما بینید در خانه هست که چخل معلومات گفتن تربیت هماند گرخید. بعد از کودکستان در خانه گمیزن توجگیری فرض کنیم که دوجه میرد به زبان روسی یا که برعکس این گپ وای به نمیرد. زبان دانستن خوب است لیکن تربیه که پدر و مادر در خانه میکند وای تمام رنگ دیگر است. بازی معلومات درست قید کردم. کودک هست که وای در همه کار بار خانه همه یک جا میشود ارلاش میشود، لیکن در کودکستان این گروهی است که همه اونها را یک جایه با طلبات زمانه تربیه میکند. نیکی گشت آمدن اگر که یک باقی مونده روزها در خانه است آن تربیه که در کودکستان میگیرد و در خانه با شکل دیگر است. برای همین چیکار کردن کار اینجا همین مناسبتی بین کودکستان و پدر و مادر و دیگر فعالان جامعه که در همه محله هستن بعد همین یک باشد. ما میدونیم که کودک هستن که پگاه از خانه میبرن کودکستان نمیرود، 4-5 فرزند دارد تا بگاه و پدر مادرش انگار نمیکند. همین بگاه بعد آخر جمع میکنن میبرد. کودک چیکار میکنه وای گجا میگردد در چی کار مشغول است؟ نیست یکون کارین. سبب چی است؟ پدر مادر مسئولیت بسیار کم حس میکنن. اگر که باید مستحکم حس میکرد اکثریت پدرانی هستن که اونها در کار هستن در خیلی بیرون از جمهوری هستن. سخن کردن درباره عزت و احترام تربیت نسل نورس این البته یک وظیفه خیلی بلندی مسئولیت هر یک فرد جامعه است. تربیت فرزند در روح عزت و احترام کلان سالان این وظیفه پیش از همه اگر در اویلا باشد بعداً در یسلی باغچه ها در محیط آن که او زندگی میکند در مکان منزل کوچه جای کار همه همین عامل های هستند که به تربیت فرد بسیار تاثیر مثبت میرساند. از این رو به خاطر آن که تربیت نسل نورس عموما تربیت فرد در جامعه باز در سطح خیلی بلند قرار بگیرد. نوبسته از آن که اینقدر ما ادبیاتی بوی داریم، اثرهای گذشتگان ما که پر از همه سر تا پا تربیت هستند، به همین نگاه نکرده اگر شاعران و نویسندگان گذشته امروزه را اگر ورقگردان کنیم کتاب‌های اون اثرهای اونها را پر از تربیت است، پر از پند و اخلاق است. به همین نگاه نکرده حکومت جمهوری ترکستان برای رواج دادن تعلیم و تربیت در جامعه مملکت ما یک قطار قرارهای اهمیت بلند داشته را قبول کردن. این البته قانون درباره کنسپسیون ملی تربیت، قانون درباره مسئولیت پدر و مادر، قانون درباره برنامه تربیت جوانان، برنامه رشد ورزش و دیگر معیارها و قانون‌هایی که در همین وقت‌های آخر قبول کرده شده است. من در دایره همین موضوع در مجموع در تعلیم و تربیت نسل نو است، در تعلیم و تربیت عموما انسان سهم کلان می‌بازد. بله. سرچشمه اساسی رواج دادن پیش بردن تعلیم و تربیت محض این معیارهای حقوقی که قانون‌هایی که قبول کرده شدن البته تاثیر مثبتشون میرسه. امروز اگر شما مشاهده کرده باشید مثلا طوری که ما همین موضوع رو پیشکی باید در برنامه تهیه میکردیم، بیشتر مثلا سیر گشت کردیم، بیشتر مثلا از مردمی که در شهر سیر گشت میکنن پرسان شده اطراف همین موضوع ناراضگی های زیاد بیان گردید در آنی که از آنی که مثلا امروز تربیه برخی از جوانان
من با اون درجه کاسته شده است که حتی احترام نسبت به والدان خیش ندارن، حتی احترام نسبت به حق و همسایه و برادران خیش ندارن. ببینید که مثلا در شهر سیر و گشت میکنیم، از جانب بعضی جوانان مثلا با صدای بلند گپ زدن، مثلا به لب آوردن، به زبان آوردن حرف هایی که در واقع کاسگی میورد به زبان ملت ما، در واقع به زبان گرفتن یا من گمان میکنم جای ننگ و شرم است برای یک ملت صاحب تمدن، همین گونه صدا میدهد. شما بید در همین مورد یک کمک همچون مادر، همچون آموزگار، همچون مربی حرف بزنید که من این وبا، این درد از کجا منشأ میگیرد، از کجا است، چگونه است؟ تعلیم و تربیه از مادر سر می شود. من همچون مادر این رو می گویم. تعلیم و تربیه اساساً در دوشی باید مادر باشد، برای اینکه بسیارتر مادر با فرزند سر و کار دارد. پدر از در بیرون است، در کار است. مادرهای هم حاضر بسیار کار میکنند. زنان در جامعه حاضر بسیارتر در کار و بار بند هستند، لیکن باید از تربیه فرزند خود دور نشوند. آیا راست گفتید که حاضر بسیار نورسان در قدی کوچه ها بسیار سخنهای قبیح میگویند؟ آنها فکر نمیکنند که در جای همون دختر رو سخن قبیح میگویند آن خواهرش ممکن باشد. یگان زن رو سخن قبیح میگویند، برای چی وای مادر خود رو فکر نمیکند؟ برای چی؟ خب از این سوال برای چی هنوز پاسخ میطلبد؟ بله، پیش از اون که او همین سخنها رو باید به سخن به وی آورد، او باید فکر کند، مادر خود رو باید پیش نظر بیارد. بله، آیا مادر او میخواهد که فرزند او همین خیل شود؟ نه، هیچ پدر و مادر نمیخواهد. بله، یگان پدر و مادر نمیخواهد که فرزند او به چنین راه رود. همه پدر و مادر میخواهد فرزندش در همه جا نمونه باشد. یگان پدر و مادر نمیخواهد که سرخم شود، لیکن جوانان این رو فکر نمی کنند. در تربیه نسل نورس، کودک، عموما فرد، چنانه که اگر در مد اول اویله باشد، این محیط اطراف که وی زندگانی میکنه تاثیر میرسوند. گپی گنده رو، سخن بد رو کودک از بیرون میشنود. در قد کوچه مثلا نفری که تربیه خوب ندارد، کودکی تربیه خوب ندارد، هر گونه سخنهای قبیح و دلخراش کننده رو از همون کودک میشنود و همون را به خود قبول میکنه. وقتی که اگر محیط اطراف مثلا کوچه یا مؤسسه‌ای که در اونجا تربیه میگیرد کودک، اگر از همین گونه خصلت‌های آداب بد انسانی دور باشد، اگر کودک تربیه خوب میگیره. بله. یعنی ویرانشوی کودک، سخنی وی به آداب شوی کودک مس محیط اطراف است. این بی‌طرفی جامعه است. بی‌طرفی این کار گفتن که بیرون کوچه بسیار مورد میشود که کلانسال با کسی درباره اگر کاری بدی کند سر وقت و گرداندنی میشود. نه که اکثریت دیگر شخصان اگر بینه بی‌طرفی را همین بیان میکند ارزش نمیشود. بگذار که ما مثال در محل باشد، در مکتب باشد، در جایی نباشد، بی‌طرفی را ما از بین برداریم. بگذار فرزند دیگر کسان باشد که ما همچنین باید فرزندوار از همین راهی بعد برگرداندن دکن و بر راه درست باید روادن دکن. متفکر بزرگ تاجیک ابوعلی نیسنو میفرماید که اخلاق انسان یعنی مادرزادی ارثی نبوده بلکه نسبی میباشد، میتواند در دوام یعنی حیات رشد و کمال یابد. در تعلیم و تربیه کودک سه نهاد اساسی مسئول می باشد. اولا اویله، بعد مؤسسه های تحصیلاتی تا مکتبی، بعد زینه های دیگری تحصیلات یعنی مؤسسه های تحصیلات میانه عمومی و مکاتب های عالی و کسبی و محیط. از همه باز بغیر از این سه نهاد چنانه که استادان اینجا قید کردن، تاثیرگذاری اساسی در تعلیم و تربیت نورسان و جوانان محیط می باشد. یعنی که آنها از عائله سر کرده اگر کودک تربیت درست گیرد، یک رژه معین داشته باشد، پدر و مادر عزیز هر روز یک ساعت را برای تربیت کودکش جدا کند، با وی اقلا صحبت کند، با وی یگان از اشعار بزرگان یگان پارچه های شعری قرائت کند، در وقتی مثلا یگان رفتاری نادرست کردنش با وی فهماند،
و نهاد دیگری که گفتم مؤسسه‌های تو مکتبی، مؤسسه‌های تو مکتبی هم مثلا پدر و مادرانی که با مؤسسه ها همکاری زیچ دارند، بهبودی در تعلیم و تربیت کودکان آنها دیده می شود و اون پدر و مادرانی که تنها کودکان را برای در بخچه تا از کار برگشتنش نگاه می دارند و دیگر یگان همکاری با مربیان با کارمندان مؤسسه ندارند و در خانه هم به تربیت کودک اهمیت جدی نمی دهند، البته تربیت کودک ضعیف می‌گردد. از همون نهای اول، از روزهای اول کاسته می‌گردد. حکیم از محل میگذشت مردی را دید که چاه میکن و به او گفت با صدق و مهارت زیاد چاه میکنی مگر پول زیاد میدهند؟ مرد گفت 3 تنگه، از این 3 تنگه به من 1 تایش میرسد، 1 تای دیگرش را به دادن قرض خرج میکنم و دیگرش را قرض میدهم. پس به تو چی میرسد از این کار که چاه میکنی؟ مرد گفت گپسری آن است که پدرم مرا تربیت کرد و پیر گشت و من وظیفه دارم که او را سرپرستی نموده قرضم را برگردانم و پسرم که هنوز او خورده است به تربیت نیاز دارد 1 تنگه میدهم به خاطر آنکه در پیری قرضم را برگرداند. فضایی که انسانیت، یعنی بارگاهی که انسانیت قدم نخستین خود را میگذارد این اویله است. البته سرچشمه همه آن تعلیم و تربیت همه این از اویله منشأ میگیرد، بعدا دیگر زینه ها، یعنی زمینه اساسی را ما از اویله میگذارد. من در اینجا چی گفتنی هستم، البته در اینجا در بالا بسیار قاعده ها گفته گذاشتن، تکرار نمیکنم. باز بزرگ میگوید که دنیا نیازمند نمونه عبرت بخش است، نه نصیحتی به عمل. هستند مادرانی که و مثلا میگویند که هرچند این خردسال است و مثلا با صحبت با دیگر رفیقانشان با دوستانشان مثلا میگوید اون نمیفهمد، مثلا هر خیلی گپ های میگویند که با اون کودک باید اون گپ رو نشنود مثلا، یا اینکه مثلا با اونها وعده میدهند، وعده خود رو اجرا نمیکنند، هرچند میگویند که او کودک است و نمیفهمد. اما چنین نیست. بزرگان پداگوگان، چون پداگوگ یعنی تعلیم و تربیت انسان رو می‌آموزد، روانشناسان اثبات نمودند که وقتی که انسانیت به دنیا میآید او به مثل یک ورق سفید است که خالی است، پاک است. محض آن را کی پر میکند؟ البته پدر و مادر، بعداً دیگر زینه‌های جمعیت که در بالا ذکر کردند. البته اون نقطه‌ای که در بالا ذکر شد، یعنی دنیا نیازمند نمونه عبرت بخش است، نه نصیحتی به عمل. یعنی ما نه فقط با نصیحت، نه فقط با گپ، نه فقط با سخن، بلکه ما با عمل میتوانیم یک کس را تلقین کنیم، مثلا با کار، با عمل. مثلا میگیم وعده میدیم ولی اون عمل رو اجرا نمیکنیم، پس کودک چی را میآموزد؟ الکی یک چیز رو از مادر آموخت، از نفری که از او کلان است آموخت. چیست؟ دروغگویی البته، یا اینکه مثلا فریب کردن. این رو هم باید به نظر گرفت که نه فقط تربیت بلکه باید عمل نیز باشد. چون که میگویند وقتی که چی در علم، چی در روند حیات، چی در تجربه زندگی هم باید گپ باشد، هم باید عمل باشد. یعنی آنها باید در ردیف یکدیگر باشند. محض اگر در ردیف یکدیگر با برابر یکدیگر عمل کند میتواند یک چیز بنیاد شود. بنابر همین صد باید همین نقطه رو نیز خوب درک نمود که یعنی عمل رو بیش از سخن باید در مد اول گذاشت. چون مثلا وقتی که ما در اینجا باز گفتن که محیط نیز تاثیر میرساند، البته وقتی که محیط تاثیر میرساند، وقتی که او کودک میبیند یک عملی رو از جانب کلانسال مثلا خوب است یا نه، اون و که گفتن ادبیات ما بزرگ است، البته میگویند ادب را از کی آموختی؟ از بی ادبان. اکنون کودک فهمیش مثلا همون کار خوب و بد رو ندارد و هر گونه که باشد قبول میکنه. بله قبول میکنه. مثلا دید که البته وقتی که یک کس عملی خوب کرد، در جامعه ما هر روز آشنا هستیم، آگاه هستیم که مثلا او این کار را کرد، احسن میخونند. بعضا هستن که لعنت میخونند، مثلا دشنام میدین که او عملی خوب نیست. البته الکی ما چیز آموختیم. من فکر میکنم نه فقط کلانسالان بلکه اون نفرانی که مثلا شما، من از شما خردتر هستم، اون عملی که شما میکنید الکی برای من یک درس است. میگویند کلانسالان آنها یک باغبانی معرفتند که در تجربه زندگی یعنی بهره‌ورند، از تجربه زندگی بهره‌ورند. یعنی مثلا باغبان که گل رو میپرورد، یعنی کلانسال در روند حیات در تجربه زندگی معرفت و بوی غنی را از خود کرده است. شخصی که تجربه دارد اون نفر آنچنان یعنی قدرش زیاد است، یعنی در تجربه زندگی بسیار چیزها را دیده است. بنابر همین سبب کلانسالان شخصانی که از ما چی 1 سال چی 2 سال، آنها یک باغبان معرفت زندگی هستند که از آنها ما میتوانیم چیزی را آموزیم.
سرجمی ما همین است که یک کمی هم همچون فرزندان این وطن برای اجرای رسالت کسبی خیش سهیم باشیم در مثلا افشا نمودن مشکلی های موضوع های جای داشته. تشکر برای ارائه مطلب هایی که اطراف همین موضوع در واقع یک کمی هم باشد به دلیل گفتید. ولی به هر صورت بازم اومدیم سر مقصد اساسی. مقصد اساسی چی است که ما باید چه کارها رو به انجام رسانیم، یعنی چگونه میتوانیم که فرزندان رو تربیت کنیم تا اینکه دیگر مثلا گله نکنیم از فرزندان، یا که یک نفر دیگر گله نکند که فرزندی ما گناهگار است، فرزندی ما آمد گریبان ما رو قپید. من فرزندان ما احترامگوی پدر و مادران، حق و همسایه ها، والدین، رفیقان و من نفران دیگر باشند و ببالیم و افتخار کنیم از فرزند داشتن. مقصد اساسی هم همین است. گمان میکنم سوال انجامی هم فهمه است. اگر فهمه باشد بیاید به طور مشخص پاسخهای شما رو میشنویم، بعدا خیر و خوش میکنیم. باید همه طرفه، همه کسه یک جایه شده ما باید از یک گریبان سر بروریم و نسل نورس رو باید تعلیم و تربیه خوب دهیم تا که آینده ما، آینده تاجیکستان در دست نورسان می باشد. تربیه کودک نسل نورس وظیفه همه است. بله. هم مکتب و هم محیط اطراف و هم پدر و مادر و همه کسه. بله. هر یک کمبودی که میشود در یک جایی اصلاح کردن ممکن است. درست. مثلا بسیار انعنه‌های خوب پیشتر بودن که مثلا در زمان شوروی، مثلا در دهات، هر یک کمبودی که اگر از طرف این یا آن فرزندی کسی اگر رخ میداد، بی تربیت مشاهده میشد، در مرکه همون محاکمه میشدن و در همونجا سرزنش میکردن پدری همون کسه که فرزند شما مثلا همین روز من مشاهده کردم که سخنی بعد استفاده بود، ناجا گفت. همین تربیتش اهمیت یاد میگفت. یعنی همین معرکه ها هم یک جای یک محفل تربیت بودن در زمان شوروی سالهای 50 60 70. بعد من واقعی سیاسی که در تاجیکستان با وجود آمدن، البته یک فضای خالگی را با وجود آورد. همین فضای خالگی کاری خود چه کرد؟ یعنی بی تربیوی، هر گونه سخنهای قبیح استفاده بودن پیدا شدن. یعنی مثلا این طور میشد که باید ما همین چیزا باید ریشه‌کن کردن ریشه‌کن کردن چنین خصلت‌های بدی، آداب و اخلاقی جوانان، البته دست به دست ما میتوانیم که کمبودی را اصلاح کنیم. بله. بزرگان میگن که از ناامیدها بس امید است، پایان شبیه و سفید است. من باوری کامل دارم که کودکان، نورسان، جوانان امروزه با یک چیز باید اهمیت باید خود مستقل عمل کننده باشند. بله. خود راسته. البته تا آنی که باید نگوی ایخی کار کنی بگذار که البته امروز هستن قریب 60-70% جوانانی که در همه کارها مستقل عمل میکنن و امروز هم جوانانی ما هستن که با جامعه جهانی اصول رفته سازن. بنابراین همه چیز با گردن نو و پرسن لازم نیست. بعد چقدر که این کسا گفتن سرجمانه در اساس قانون و قاعده هایی که حکومتی جمهوری برآوردن در اساس عمل کنیم، همش انشالله نرم شود. در تعلیم و تربیت کودکان، نورسان و جوانان هر یک فرد جامعه باید بی‌طرف نباشد. هر یکی ما، حتی خود جوانان می توانند همسالان خود را به راه راست هدایت کنند، عمل ناخوب همسال خود را با او فهمانند و او را به راه راست به علم و هنر آموزی دعوت نمایند، جلب نمایند و پیش راهی همه گونه برای نادرست رفتن ها، سخن های نادرست یا اینکه قبیح گفتن را همه یک جایه بگیریم تا که در آینده در گلگل شکوفی وطنی عزیزمان تاجیکستان همه دست جمعانه سهمگزار باشیم و در حرمت کلان سالان و پدر و مادران عزیز باشیم، در احترام ارزش های ملی خلق و وطن خیش باشیم. و در اینجا در فرجام سخن من 4 مصرع رو قرائت کردنی هستم. از بی ادبان کناره بودن ادب است، از اهل ادب سخن شنیدن ادب است. بر بی ادبان ترک ادب نیست ادب، با بی ادبان ادب نمودن ادب است.
بهترین نعمت در حیات پدر و مادران این فرزند است و اگر فرزند خوب تربیت بیابد میتواند که سر پدر و مادر خیش را در جامعه بالا بردارد. بزرگ گفته است که انسانیت شیر خام خورده است، حق دارد که بیفتد، بخیزد، بجهد، بدود، خطا کند، ولی بازم قادر است که خطایای خیش را حتما که پوشاند با عملهای نیک. و من آرزو میکنم که همه جوانان تاجیک، همه مردم تاجیک سربلند و پیروز و موفق باشند و در کار و در کسبیت خیش صادق و از روی عدل و انصاف برای این ملت و این دولت خدمت بکنیم. خب گمان میکنم دوستان ارجمند از پیشنهاد اندیشه هایی که در موضوع احترام نورسان و جوانان نسبت به کلانسالان از جانب مهمانای برنامه ما پیشنهاد گردید مطلب برداشت کردید. اگر همین گونه است ما خیلی موفق هستیم و آرزو میکنیم که همیشه خانه‌تان پر از گندم باشد. تا نزدیکترین دیدار خیر.